امروز قراره یکی از خوش‌عطرترین و مجلسی ترین غذاهای ایرانی رو با هم درست کنیم. چلو مرغ مجلسی. اگه تا آخر این ویدیو همراه من باشین قول میدم یه طعم جدید از مرغ رو تجربه کنید که مهمونات عاشقش میشن و ازتون دستورش رو میگیرن. پس بزن بریم. ابتدا مرغ ها رو با زعفرون فراوان سرخ میکنیم. توی این مرحله نیازی نیست مرغ پخته بشه، فقط میخوایم دو طرفش طلایی و سرخ بشه. پیاز نگینی رو خوب تفت دادم تا سبک و طلایی بشه. مرغ و فلفل دلمه و هویج رو هم اضافه کردم و چند دقیقه با هم تفت دادم. رب گوجه فرنگی و ادویه هایی که توی کپشن گفتم رو اضافه کردم و خوب تفت دادم تا رنگ باز کنه. آب جوش و 3 عدد هل و 1 عدد چوب دارچین و زعفرون اضافه کردم. دو ساعت و نیم با حرارت کم میذاریم تا جا بیفته. در آخرم کمی گلاب برای عطر بیشتر اضافه میکنیم و هر مدت یک بار یکم از سس رو میریزیم روی مرغا. نیم ساعت آخر زرش رو اضافه میکنیم تا طعم سس فوق‌العاده بشه. اگه این آموزش رو دوست داشتین لایک کنین، سیوش کنین که بعداً لازم میشه و نظرتون رو حتما برام بنویسید. مرسی که تا آخر کنارم بودین.